روحام، به نظرت ممکنه مؤمن خودش جایی رفته باشه؟ منظورم اینه که آخه هیچ کسی هیچ خبری ازش نداره. اگه واقعا درست باشه که کسی اونو دزدیده، پس تا الان باید یه تماسی میگرفت، نه؟ تو شهر به این بزرگی مؤمنه بخواد رو بوده بشه؟ به نظر من پشت این کار حتما یه دلیلی وجود داره. مامان شما لطفاً برین تو اتاقتون استراحت کنین. شما شدیداً به استراحت نیاز دارین. میگن که بهشت زیر پای مادرانه. نه میخوام باهاتون بیادبی کنم و نه میخوام منکر بهشت بشم. لطفاً از اینجا برین. بعد از روبوده شدنشون بازم لیاقت تو رو داره؟ خیلی سخته. دیگه بین تو و مؤمنه فقط یک شب فاصله نیست پسرم، بلکه تو یک شب آدم ممکنه تغییرات زیادی بکنه. کافیه مامان. اگه در مورد مؤمنه یک کلمه دیگه بگین من خودمو میکشم. مگه مؤمنه چی داره که تو بر علیه اون یک کلمه هم نمیتونی تحمل کنی، ولی بر علیه مامانت هر چی دلت خواست میتونی به زبون بیاری؟ من برات همیشه میمونم، نه مؤمنه. بهت گفته بودم این اتفاقا نتیجهش خوب نیست. حالا وایسا و ببین. من بهتون توهین میکنم؟ پس لطفاً چیزی نگین.